خب تانل ها رو با همدیگه کار کردیم. تانل IP GRE EIP ورژن 4 و ورژن 6، تانل 624 برای دریافت IP ورژن 6، یه ارتباط تانلی میمونه به اسم ویکسلن، یه دونه هم IP سک با هم دیگه کار میکنیم. IP سک رو دیدیم که روی تانل ها میشینه، اوورهد میذاشت، بعد امن میکرد تانل من رو. با خود IP سک هم میتونم من چیکار کنم؟ یه دونه تانل برقرار کنم، علاوه بر اینکه روی تانل های دیگه میتونم سوارش کنم، میتونم یه دونه تانل هم باهاش ایجاد کنم. خب بیایم این تانل IP سکی که میخوام بگم، میخوام با مود IKV2 بگم بهتون، یعنی IP سک با مود IKV2 رو با هم کار میکنیم. بیایم بریم سر سناریو. خب الان ویکسلن رو بگیم. ویکسلن چیه؟ ویکسلن، بذار پس من اینا رو پاک کنم، اینا نمیخوام، بذار باشه، اینو بذار اینجا بذاریم باشه فعلا. با چی دارم میخوایم کار داشته باشیم؟ EIP ورژن 6 رو نمیخوایم، EIP ورژن 6 رو نمیخوایم. خب الان اینترفیس من اینه، اینترفیس اینجا همینه. خب یعنی فرض این همه زدیم، همه ترکیده، بخوایم متدای دیگر رو تست کنیم. ویکسلن چیه؟ ویکسلن یه دونه میکروتیک ویکسلن در اصل یه دونه تانل لایه دوییه. ویکسلن یک تانل لایه دوییه، یه دونه تانل پروتکلیه که حالا به واسطه محدود شدن ویلن ها به وجود اومد. ویلن ها چقدر بود؟ من چند تا ویلن میتونستم تو شبکه تعریف کنم؟ 4096 تا. با ویکسلن چقدر ارتباط میتونم برقرار کنم؟ 16,777,216. یعنی محدود بودن شماره ویلن ها رو به واسطه ویکسلن جبران کردیم. حالا ما داریم برای چی الان ازش استفاده میکنیم؟ برای همون که بتونیم یه دونه چی بزنیم؟ یه دونه ویرچوال، یعنی یه دونه تانل ویکسلنی بزنیم، ویکسلن تانل بتونم برقرار کنم. نه نکن، ویکسلن تانل اند پوینت به واسطه چی اجرا میشه؟ به واسطه ویکسلن اجرا میشه. ماهیت اون برای اینکه توی این ورکشاپ اضافهش کردیم به واسطه این متد بود. ماهیتا لایه دوی ارتباط برقرار میکنه. نکن لیر توی ارتباطش لیر 2 روی لایه 3 برقرار میکنه. چه جوری انجام میشه؟ عین همون EIP که مثال زدیم، IP میده اینور، از فرانسه IP میگیره، یه چنین حرکتی رو میخوایم انجام بدیم. نحوه کارکردش به این شکله. میام توی اینترفیس تب ویکسلن. ویکسلن روی UDP کار میکنه ها، رو TCP نیست، روی پروتکلای UDP. اد میکنم، اینورم اد میکنم. میگه یه دونه ویکسلن ID بهم بده، یه شماره مثلا میذارم 1011، عینش هم میذارم همینجا 1011. میگه رو چه پورتی میخواد کار کنه، چقدر بود، تا چه شماره میتونستم بزنم؟ 16,777,216 بود دیگه، عددش این بود دیگه. ببینی اون ویکسلن آیدیه میتونه تا این عدد باشه. فقط باید نکتهش میگه این عین ویلن ها این ورم تکرار بشه، یعنی دقیقا همون باشه. حالا من چی گذاشته بودم؟ مثلا 1011 گذاشته بودم. میگه میخوای به واسطه چه ورژن IP انجام بشه؟ ورژن 4 یا ورژن 6؟ من میگم ورژن 4. پورتی که قرار ارتباط برقرار کنه این UDPه. چندش؟ تا 65,000 خورده من پورت دارم دیگه. یه پورت بده. میگم مثلا پورت چی بدم؟ 1 2 3 4. این برام پورت بده 1 2 3 4. اوکی میکنم، اوکی میکنم.
خودش هم پورت پیش‌فرض داشت، دیدید. خب بعد از اینکه ویکسلن رو من ساختم، اینجا کد یکسان دادم، اینجا پورت رو دادم. میتونه این پورت با این پورت متفاوت باشه. چرا الان میگم چرا میتونه متفاوت باشه. من یکسان در نظر گرفتم. یعنی چی داره میگه؟ یعنی روتر تهران داره میگه من رو پورت 1 2 3 4 خودم پذیرای درخواست‌های ویکسلن هستم. یعنی هر کی رو پورت 1 2 3 4 من دیتا ارسال کنه انگار با ویکسلن من کار داره. اینجا اومدم دقیقا همون پورت رو در نظر گرفتم. به فرانسه دارم میگم هر کی رو پورت 1 2 3 4 تو بسته ارسال کرد با ویکسلن تو کار داره. اوکی میتونه متفاوت باشه. بعد میام توی ویکسلن تانل اند پوینت، ویکسلن تانل اند پوینت اد میکنم. میگه اینترفیس تو بده، میگم ویکسلن. میگه آی پی روتر مقابل چنده؟ میگم 90 80 72. این ور چنده؟ 10 20 32. رو چه پورت تهران میخوای درخواست بفرستی؟ گفتم 1 2 3 4 بود دیگه. رو چه پورت فرانسه میخوای درخواست بفرستی؟ گفتم اینجا 1 2 3 4. گفتم برای همین میتونه متفاوت باشه. اوکی میکنم. پس من الان یه دونه ویکسلن ساختم، یه دونه ویکسلن تانل اند پوینت هم ساختم. اوکی. میام آی پی میدم، آی پی آدرس به کجا؟ همون 13 رو میدم به این ویکسلنه. این ور چی؟ آی پی آدرس همونو میدم به چی؟ به ویکسلنه. حالا تولز پینگ 192.168.13.2 رو پینگ دارم. بله. این ور تولز پینگ 192.168.13.1 رو پینگ دارم. بله. برم ببینم کلاینت هم دیگه رو میبینن. کلاینت هم دارن هم دیگه رو میبینن. درست؟ برم ببینم چیز چی میبینه، زیرساخت چی میبینه. زیرساخت میبینه یو دی پی چند؟ 1 2 3 4. یو دی پی 1 2 3 4 میبینه. بسته است. تو خیلی جاها بسته است. ویکسلن تانل یه بار دیگه میگه تو خیلی جاها بسته است. خب ناکن ویکسلن چی بود؟ ویکسلن کلن یه پروتکلیه که من بخوام محدودیت ویلن ها رو جبران کنم. به واسطه پروتکل یو دی پی کار میکنه. ویلن ها تا عدد 4096 میتونستن تعریف بشن. این تا 16 میلیون خورده ای قابل تعریف. 16 میلیون و 776216 تا که میتونم روی این ویکسلنی که راه اندازی میکنم یه دونه ویکسلن تانل اند پوینت راه اندازی کنم. کاربردش به چه شکله؟ کاربردش اینه که میتونه ترافیک لایه 2 رو از خودش عبور بده. آره. ویکسلن تانل چیه؟ وقتی که من ویکسلنم رو ساختم، یعنی چی ویکسلن رو ساختم؟ یعنی به روتر تهران دارم میگم تو رو ویلن آیدی ویکسلن آیدی 10 11 رو پورت 1 2 3 4 منتظر بمون، یکی میخواد بهت درخواست بده. میتونم یه ویکسلن دیگه بسازم؟ میگم بله. رو پورت مثلا رو ویکسلن آیدی 1000 رو پورت 21 دوباره روی ویکسلن آیدی 2000 رو پورت 2000 میتونم یه عالمه بسازم دیگه. میتونم مثل ویلنه، عین ویلن میتونم یه عالمه ویکسلن بسازم. بعد از اینکه اینا رو ساختم میام سمت پاریس. میام چی بسازم؟ ویرچوال تانل اند پوینت. میگه به کجا میخوای تانل بزنی؟ میگم آقا من میخوام روی ویکسلن خودم تانل بزنم به این آی پی کیه؟ روتر مقابل. رو پورت 1 2 3 4ش، یعنی این مد نظرمه، این یکی مد نظرم نیست. رو پورت 1 2 3 4ش. حالا این برم همینطور نقطه مقابل. میگم میخوام به فرانسه تانل بزنی
رو پورت 1 2 3 4ش، یعنی روی این یکی تعریف کنم. پس توی VTP یعنی ویکسلند تانل اند پوینت، من ریموت آدرس رو باید آدرس آی پی روتر مقابل به همراه پورت روتر مقابل، یعنی پورت روتر مقابل اگه مثلا 2222 بود، اینجا باید میگفتم رو فرانسه رو این پورتش درخواست بفرست. تهران چی بود؟ تهران ویکسلند آیدیش اینه، پورتش هم 1 2 3 4. پس تهران میشه با پورت 1 2 3 4. بیاریم اینجا نگاه کنیم با هم دیگه. این الان مشخصات تهران با پورت تهران، مشخصات پاریس با پورت پاریس. الان پینگ دارن؟ چرا ارتباط ندارن؟ اوکی. آی پی آدرس تولز پینگ 13.2. چرا کار افتاد؟ اپلای. بذار پورتشو برگرده، این باید کار کنه ها، این به خاطر باگ اینه. 22 1 2 3 4 تانل 1 2 3 4. اینا تا اوکی نکردم اومد. آره پینگش اومد. این کار میکنه، یعنی میتونه پورت این متفاوت باشه با پورت اون. حالا ثابت هم گذاشتید فرقی نمیکنه. ویکسن رو میتونیم DHCP سرور الان تعریف میکنم، یعنی انجام ندادیم که. M2 بیشتر از EIP است. M2 1500 اندازه یه دونه اینترفیسه. آره چک کن، پورت هم درست کرد. بذار الان چیز را بندازیم DHCP سرور. من اومدم یه ارتباطی زدم، اومدم یه آدرس IP نوشتم، میام این آدرس IP رو اصلا غیر فعال میکنم فرض کن که نمیخوام ارتباطش مثل تانلا باشه، میخوام DHCP سرور را بندازم. کلاینت تهران از کی IP بگیره؟ از پاریس. پس یه دونه IP اد میکنم، مثلا 192.168 99.1/24. رو کجا؟ رو ویکسلند. اوکی میگم این پاریس دیگه. بعد میام IP DHCP سرور اد میکنم روی ویکسلند. نکست. تمام. بعد میام سمت تهران. یه بریج میسازم. چیا توش میندازم؟ یه دونه اون لنه رو توش میندازم که رفته خورده به اون کلاینته. یه دونه هم ویکسلند رو میندازم. درست؟ حالا میام DHCP سرور تهران رو غیر فعال میکنم که کلاینته بره از کی IP بگیره؟ از این 99 پاریس. میام سمت تهران IP DHCP کلاینت یه ریلیز رینیو کنم. از کی IP گرفت؟ 99.254. الان 99.1 رو پینگ بگیره، روتر پاریس رو داره پینگ میگیره. درسته؟ بیام توی تولز تست کنیم، یه تلنت بزنه به 192.168.99.1. کی رو باز میکنه؟ ادمین 123 سیستم آیدنتیتی پرینت. روتر کجا؟ روتر پاریسه، یعنی گتویش میشه روتر پاریس. پس من میتونم به واسطه ویکسلند ترافیک لایه 2 عبور بدم. ترافیک لایه 2 یعنی چی؟ یعنی ویکسلند میتونه به اینترفیس بریج اضافه بشه. این میشه لایه 2. مثل EIP هم همینطور بود دیگه. EIP هم قابلیت این رو داشت به یک اینترفیس بریج اضافه بشه به عنوان که پورتا. خب کاری ندارم با اینم نمیخوام اصلا. یوزرها در اوپن وی پی ان و L2TP چجوری میتونن از روتر خارج IP بگیرن؟ یه دونه متد داریم به اسم BCP
بریج کنترل پروتکل. اگه برسم میگم، اگه نرسم کورس MTC-UME. یعنی من توی VPN های لایه 3 مثلا PPTP، L2TP، SSTP، OpenVPN اینها قابلیت این رو ندارن به بریج اضافه بشن. برای اینکه به بریج اضافهشون کنیم باید یه پروتکل دیگه بزنیم، یه متد راه اندازی بهش میگم BCP. اینجا براتون می‌نویسم بریج کنترل پروتکل. این از این متد استفاده می شود که من بتونم ترافیک های لایه 2 رو روی پروتکل های VPNی مثل PPTP، L2TP فلان و بسار و بهمان عبور بدم. برسیم میگم، نرسیم نمیگم، توی UME میگم. خب خواهش اینو نمیخوام، اینو ور میدارم، اینترفیس ویکسلن اینم بر میدارم، بریج رو پاک میکنم، DHCP سرور رو فعال میکنم، همون IP بگیره، یه بار ریلیز رینیو میکنم از 100 IP بگیره، گرفت. خب این برداشته شد، این نداره، این نداره. خب بریم بعدی. تو خیلی جا بازه. آره اینا رو اگه تست کنی بهتره. آره اینو چیز کنید، اینو روی هر سرویس پرووایدر تست بگیرید. هر سرویس پرووایدر با سرویس پرووایدر دیگه‌ای متفاوته. فقط یه دونه تو پرانتز میگم که هیچکی نشنوه، گفتم ویکسلند دیگه، اینا رو خودتون بدونید دیگه. ویکسلند روی UDP کار میکنه. خب اینجا من میتونم پورت بدم. اگه زدید کار نکرد، هم اینجا هم تو اوپن VPN، هم اینجا دارم بهتون میگم، هم تو اوپن VPN هم TCP کار میکنه، هم UDP کار میکنه. اگه TCPش کلن خدافظ بود، UDP براتون کار میکرد، UDP هم مشکل خورد کار نکرد، اینو بیا بذار این عدد. این چیه؟ UDP این عدد چه پروتکلی میشد؟ DNS. احسن، برات باز میشه کار میکنه. اوکیه؟ UDP 8443 نداریم، UDP 53 اونجا برات کار میکنه دیگه. باید بدونی وقتی میگم UDP ببین چه UDP هایی بازه، میگم TCP ببین چه TCP هایی بازه، روی اون ترافیک تو بده بره بیاد. خب بریم IP3 IKV2. آره من یه IP یه دونه وایرلس دارم، وایرلس هم چیزه. ناکنید بذار اینو بگم بعد میرم اون آی پی سکر رو میگم. من اگه بتونم اینجا روترم باز کنم، نمیدونم چرا روترم نمیاره اینجا. این که روتر 111. یه وایستید دوستان، ادمین آی پی روت، آی پی روت چرا 221 222 سلام 68 221 19 28.
اون اسکریپتی که بهتون گفتم برای اون سایت چیز میزدید، برای DNS لب می نوشتیم توی سیستم اسکجول، این اون کد است. کد رو اگه همه رو بهت نشون ندم، این اینجاست، چون اگه کد کلیدش رو نشون بدم همه چی میرزه به هم. نکن اینه، با این دستور تول، با دستوری که بخواد URL رو باز کنه، این URL API اون DNS لب است. میبینید این ثابته. این الان افتاد دیگه، اشکال نداره. اینو از هر جا اجرا کنید، اون آدرس IP میشه چی؟ میشه این، به جای این اسم میشینه. اینو میذاری اینجا، میذاری آقا هر 5 دقیقه یه باری، هر 10 دقیقه یه باری اجرا بشه. حالا هر آدرس IP که این کد رو اجرا کنه، اون اسم میشه به جای این کده. اینو خود اون سایته بهتون میده. شما این این URL رو برمیدارید، میاد با این دستور رو میکروتیک میندازید، میذارید هر چند دقیقه اجرا کنه. حالا میکروتیک شما هر IP که داشت، اون اسم DDNS میچسبه به اون IP. خیالتون راحت. این از این. یه وایرلس من دارم، ناکن توی اینجا من یه وایرلس اصلی دارم، یه وایرلس ویرچوال دارم. میبینی؟ یه وایرلس ویرچوال که اسماش حالا متفاوته. اومدم چیکار کردم؟ برای این چیزم وایرلسم چجوری تعریف کردم؟ رفتم اینجا ویرچوال رو زدم، یه دونه مثلا اسم بهش دادم، مثلا ویرچوال VXWLAN 2000، یه اسم بهش میدم، مسترش رو انتخاب میکنم، بحث پسوردش رو انتخاب میکنم، اینو میسازم. مثلا بیا اینو ساختم با این اسم. قطع شدید؟ قطع نشدید؟ DDNS رو گفتم دیگه. خب الان هستید. DDNS رو اول جلسه گفتم، اگه نبودید اونجا توضیحشو ببینید. ناکن من الان یه دونه ساختم، بعد میام تو قسمت IP آدرس، یه آدرس میدم به کی؟ به همین WLAN وایرلسی که ساختم، مثلا 192.168.1/24. بعد میام براش اینه DHCP سرور تعریف میکنم. DHCP سرور ستاپ میکنم برای WLAN، یه دونه میسازم. بعد هر کی الان به این وصله، چرا قرمزه؟ چون کسی بهش وصل نیست. هر کی بهش وصله یه IP تو رنج 168 میگیره. خب بعدش چیکار میکنم؟ بعدش میومدیم تو IP فایروال، تو منگل یه رول مینوشتیم، میگفتیم هر کی که IPش 168 از این کورس MTC RE یاد گرفتیم دیگه، هر کی رنج IPش اینه، تو RE اینا رو یاد میگیریم. اینه بیا چیکار کن؟ بسته هاشو مارک رود کن به اسم یه دونه اسمی، نو پروکسی، من اینجا نات پروکسی زدم، اوکی میکنم. بعد توی IP رود میگم همه اونایی که نات پروکسی هستن برن به سمت 111.1. 111.1 کیه؟ اون VPN سرور منه. همه ترافیک میره، اگه قطع شه میفته روی یکی 223.1 یه VPN سرور دیگه‌مه. یعنی این اگه قطع شه میفته روی این یکی. میبینی گفتم جدولاتون رو تقسیم کنی، که دوستان پرسیده بود، گفتم برای هر جدولتون بیاید اون رولا رو بنویسید. الان این آل دیگه، گروه بندی کنید برای هر جدولتون، بیاد به ترتیب اینا رو بنویسید با دیستنس های مختلف. این هم اینجوری باز میشه و میبینید دیگه. این هم یه توضیح همینجوری وسط آن تراک درسی گفتیم که بچه ها داشته باشه. به سمت تانل بود دیگه، اون 4 تا صفر من به سمت تانل میرفت. اون 111.1 همون IP پرایویت تانل هم بود. تو این سناریو دیدیم 13.1
13.2 برای من 111.1 بود. حالا تانلام اینا رو بهتون نشون ندادم که برید ببندید، همین فقط آی پی هاش نشون دادم. خب الان میخوایم چیکار کنیم؟ الان میخوایم ارتباط بین شعبه تهران و شعبه پاریس رو به واسطه آی پی سک بزنیم. تانلش یک کدوم از این روشایی که سوالای چیزها، یه ذره سوالای مشکوکه. تانل من که الان دارم میبینم، تانلم به واسطه یه سری از این ارتباطاته، همینه که دارم میگم. یه کدوم اینا رو زدم. کاش خب بریم سراغ آی پی سکه. نگاه کنید، من میخوام چیکار کنم؟ من میخوام بین دو تا شبکه یه دونه چی برقرار کنم؟ یه دونه تانل بزنم از نوع آی پی سک آی کی وی 2. تانل آی پی سک از کجا زده میشه؟ از منوی آی پی سک. از اینجا اینو برقرار میکنم. از آی پی سک من تانل آی پی سک رو برقرار میکنم. خود آی پی سک هم که دیدیم توی تانل ها قابل راه اندازیه، یعنی من قبلا میکروتیک این گزینه رو نداشت. اینجا چیکار میکردیم؟ ما باید میومدیم جی آر ای رو راه اندازی میکردیم، بعد میومدیم با بدبختی تو قسمت آی پی سک دونه دونه اینا رو تنظیم میکردیم که میکروتیک چیکار کنه؟ به واسطه این آی پی سک بیاد تانل جی آر ایمون رو امن کنه. ولی الان که این کد رو گذاشته، من به محض اینکه میام اینا رو اینیبل میکنم، ناکن چه اتفاق میفته؟ اینو به محض اینکه اینیبل میکنم، خودش ناکن تو آی پی سک میاد اینا رو میسازه. میبینید؟ به صورت داینامیک میسازه. میکروتیک کارو راحت کرده. یعنی قبلا اینطور نبود. قبلا باید اینو میساختی جداگونه، بعد میومدی دستی خودت آی پی سکش هم میساختی. الان میگه آقا تو توی تانل به من کدو بده، من خودم میرم تو آی پی سک اینا رو ایجاد میکنم. اینو مد نظر قرار بدیم. حالا ما میخوایم چیکار کنیم؟ ما میخوایم بیایم دستی این کار رو انجام بدیم. نه جی آر ای میخوام بزنم، نه آی پی میخوام بزنم، هیچی. من فقط میخوام مستقیم آی پی بزنم. چی کار میکنم؟ تو مرحله اول پس میام سمت روتر تهران، سمت روتر پاریس. روتر تهران، روتر پاریس. الان اینا هم دیگه رو پینگ ندارن دیگه. الان همه چی ها رو قطع کردیم. الان 192 168 200 254 رو نمیبینه. میبینید آن ریچیبل. این ورم چی؟ اون ورم 100 254 رو نمیبینه. اینم آن ریچیبل. الان میخوام ارتباط بین این دوتا کلاینت رو برقرار کنیم. میام تو مرحله اول، میام تو قسمت آی پی سک یه دونه گزینه به اسم پیرز، یعنی همسایت کیه، اد رو میزنم. اینجا یه نم بده، مثلا میگم پیر تو پاریس. اینم میدم پیر تو تهران. درسته؟ میگه آدرس آی پی پابلیک اون کاربر رو به من بده. اون روتر مقابل 90 80 70 2. این چی؟ یعنی آدرس همسایت کیه؟ 10 20 32. اوکیه؟ میگم بله. میگه میخوای مود چی باشه؟ میگم IKV2 باشه. مودم رو میخوام این بذارم. درست؟ میگم درست. پورت پیشفرض آی پی سک پورت 500، چه بذارم چه نذارم خودش 500 رو انتخاب میکنه. پس گام اول میام چیکار میکنم؟ پیر رو میسازم. گام اول پیر رو میسازم. پس این یادمون باشه پورت پیشفرضش چیه؟ 500. اینجا هم میتونم انتخابش کنم.
بعد از اینکه پیر رو ساختم میام تو قسمت آیدنتیتی، یه هویت، یه شناسه‌ای براش در نظر بگیرم. اد میکنم، میگه میخوای ارتباطت با این همسایه پاریس از طریق چه متدی رمزنگاری الگوریتم احراز هویتش انجام بشه. من میگم میخوام پسورد باشه، پریشرد کی باشه. میگه خب پسورد بزن. این پسورد هم آی پی سک است. 1 2 3 4 5 6 7 8. اینجا هم میام تو آیدنتیتی اد میکنم، میگم با تهران احراز هویتت با پسورد باشه 1 تا 8 رو وارد کن. اوکی. پس اول همسایش رو انتخاب کردم، بعد اومدم آیدنتیتی رو انتخاب کردم. حالا میام تو قسمت چی؟ پالیسی. میام تو قسمت پالیسی، میخوام سیاستش رو بذارم. اد میکنم. چی میگم؟ میگم آقا پیر پاریست، اینورم میگم پیر تهرانت، یعنی همسایه پاریست. خب میخوام رنج آی پی آی 100 من، رنج آی پی آی 100م با رنج آی پی آی 200 تو ارتباط برقرار کنه. اگه مد نظر رنج آی پی خاصی نبود، همین 0 رو میذارید، همینا میذارید بمونه. یعنی هر آی پی من با هر آی پی اونور بتونه ارتباط برقرار کنه. مودم چی باشه؟ تانل باشه. مودم چی باشه؟ تانل باشه. یعنی تانلم میام تیک میزنم. اینور چی؟ میگم رنج آی پی 200 لنم بتونه با رنج آی پی 100 تهران ارتباط برقرار کنه. 100.0/24. اوکی میکنم. اوکی میکنم. حالا میام سمت کلاینت. چرا این مگه 100 نیست؟ داره نت میشه. درست الان نت. خب اینو وقتی که زدیم چه اتفاقی افتاد؟ اینجا نگاه کنید. من دارم چی میگم؟ میگم رنج 100 مجاز با رنج 200 ارتباط برقرار کنه. درست. خب الان سناریو نگاه کنیم. یعنی رنج 100 یه بسته‌ای داره تولید میکنه به سمت 200. فرستنده کیه؟ 100. میرسه به روتر به محض اینکه میخواد بده برسه به سمت پاریس چیکار میکنه؟ داره سورس نت میکنه. یعنی آی پی رنج 100 رو ور میداره، رنج چند میچسبونه؟ مثلا 13 میچسبونه، یا اون اینترنت رو میچسبونه. با آی پی رنج 100 ارسال نمیکنه بسته رو. و من اومدم تو آی پی سک چی گفتم فقط اونایی که رنج 100 دارن بسته ارسال میکنن. پس نت داره کارو برای من چیکار میکنه؟ خراب میکنه. میتونم بیام تو قسمت آی پی فایروال نتی که تعریف کردم، بگم آقا من میخوام رنج شبکه 100 به سمت 200 نت نشه، بقیه چیزها رو یعنی 100 به جاهای دیگر رو نت کن، ولی به سمت 200 رو برای من اکسپت کن و نت نکن. اکسپت میکنم، میارم میذارم بالا. این برم به همین شکل آی پی فایروال نت. میگم برای شبکه 200 که میخواد با شبکه 100 کار کنه، تو نت رو روش انجام نده، چون اگه نت کنی آی پی فرستنده عوض میشه و آی پی سک متوجه نمیشه بسته داره از کجا میاد و رد نمیکنه. اوکی میکنم. حالا میام اینجا یه بار باید اینا رو قطع و وصل کنیم. کجا رفتی؟ یا اینو ریبوت کنم یا قطع و وصلش کنم. سیستم ریبوت راحت ترینش. میبرم سیستم ریبوت. این باید بیاد بالا برام کار کنه. ریبوت بشه بیاد. پینگ اینو باید برگرد. روتر خودم که داره میفهم بسته از کجا میاد که. این کریپتو روتر وسط راه نمیفهمه. خب اکسپت بیا اینجا. شنیدم
پینگ اومد. اینور چی؟ پینگ اومد. ناکنین کلاینت تهران الان داره کلاینت پاریس رو پینگ میگیره. درست؟ توی روتر تهران و روتر پاریس من تو اینترفیس ها تانلی میبینم؟ نه خیر. یه 624 که آی پی ورژن 6 اینم قصد غیر فعال. این برای سناریوی قبل. ناکنین من یه ارتباطی برقرار کردم بین روتر تهران و روتر پاریس. ارتباطم چیه؟ ارتباطم از نوع آی پی سکه. یعنی زیر ساخت کشور چی میبینه؟ میبینه پروتکل شماره 50 یا همون آی پی سک. اینو میبینه. این روتر وسط راه نمیفهمه چیه اینکریپشنه، ولی روتر من تهران که میفهمه بسته از کجا داره میاد به کجا میخواد بره. اون بسته میاد میبینه رنج 100 رنج 100 رو داره نت میکنه. گفتم نت نکنه. پس نت نباید باشه. اگه قرار نت کنه، اگه قرار نت داشته باشید بیاید توی آی پی سک یه کدوم از اینا زیاده. این چیه؟ بیاید توی آی پی سک اینا رو چیکار کنید؟ شرط آی پی رو ننویسید که بگید کدوم با کدوم، همین کلی بنویسید. بگید کل این رنجای این شبکه بتونه با کل رنجای اون شبکه در ارتباط باشه. این هم بیاید توی آی پی سک پالیسی بگید کل این رنج کل آی پی ها، یعنی با آی پی های دیگه بتونن ارتباط برقرار کنن. الان فایروال نتر رو بردارم، اونا باید پینگ هم دیگه رو داشته باشه. اون نتی که نوشتیم که اون مشکل رو حل کنه الان برداشتم. ای بابا باید اینو باز ریست کنم. حالا این براتون کار میکنه، یعنی پاک کن یا دوباره بذار بنویسیم شاید الان کار کنه که دیگه ریستش نکنه. این برام پاک کنیم دوباره اضافه کنیم خانه ببینم اومد. نه باید ریست کن. یه بار ریست کنیم درست میشه. این چی میگه؟ این داره میگه هر آی پی، یعنی دیگه نتم شد برای من مهم نیست، هر آی پی با این ور بتونه در ارتباط بشه. بذار این ورش بنویسیم. اینا برای این می‌نویسم که یه بار این قطع و وصل بشه ببینیم ارتباطش میاد یا نه. آی پی سک چیه؟ 192.168.100/24 نه من باید ریست کنیم درست میشه مثل هم قبلی که ریست کنیم. این چی بود؟ این تانل آی پی از نوع IKV2 بود. پس با نت که بگم نت نشه میتونم سورس آدرس های مد نظر به سمت مقصد ارسال کنم. وقتی که نت میکنیم ما سورس نت میکنیم، ما دستینیشن نت نمیکنیم. دستینیشن همون ثابت میمونه. IP3 که IKV2 رو توی VPN ها میگم چجوری مثلا رو ویندوز روی اندروید بسازید، اون داستانش یه ذره از این مفصل تره بهتون میگم. ببین روتراتون رو ورژن 7 آپدیت کنید. اگه روترتون روتر ضعیفیه این کار رو انجام ندید. یعنی اگه مثلا هپ لایت داری یا مثلا روتراتون مثلا روتر خونم 950 که مشکلی برام به وجود نیاورده، چون بار زیادی روش ندارم. روتر خونگیه دیگه به هر حال. ولی اگه میبینی مثلا روتر شرکته، برای روتر شرکت هم مثلا یه دونه 951 بار زیادی روشه، اون اذیتت میکنه. چرا؟ چون اصلا سنگین سیستم عامل میکروتیک نسبت به سیستم عامل نسخه 7 نسبت به نسخه 6. دستگاه باید دستگاه قوی تری باشه و الا باگ و این داستانای مشکلی نداره.
مشخصاتش 433 AH رو بذار ببینم. RB 2011 بود اذیت کرد. RB 2011 باید ببین چه باری روش انداختی. این اذیتت میکنه. یه کور سی پی یو داره. لایسنس لول 5 128. چقدر یوزر رو این داری؟ رو این چقدر یوزر داری؟ یوزر 20 روی این روتر چند تا کاربر دارن استفاده؟ حدود نه بزن مشکل نداره. ببین روتر اگر روتر بورد میخوای بخری برای من که اصلا پیشنهادم اینه که یه دونه سرور DL 380 مثلا G9 ریفری یا یه یوزدی بگیرید مثلا 20 تومن 20 خورده کل لابراتوار زندگیتون رو اون بیایید بالا. اصلا ایو نصب کنید رو همش بیایید بالا. ولی اگه روتر میخوای بخری تو خونه که کار دم دستی تو انجام بده هپلایت خوب ارزونه ولی بار روش نمیشه انداخت. 951 بهتر از اونه. RB 951. آره خب اینا هم هست. 1072 بگیر. RB 1072 RB CCR 1072 این خوبه. یه ذره گرونه ولی خوبه. این دیگه نداری دیگه. اینو بگیری دیگه روش چیز نداری. لود زیاد و این داستانا رو نداری. میکروتیک CCR 1072 فقط قیمتش یه ذره گرونه ولی کارایش خیلی خوبه. 3350 دلاره. 72 کور سی پی یو داره. همه چی هم روش میتونی نصب کنی. اذیتت هم نمیکنه. اصلا سی پی یوزیجش بالا نمیره. صفر هم میشه. 1000 تا کاربر 2000 تا کاربر بندازی میشه 1. اینم از اون داستانایی که میگفتم میکروتیک سخت افزارش ضعیفه. اینم یه محصول میکروتیک که سخت افزار قوی داره. بریم ادامه. ما IP3 تانل رو هم گفتیم. میرسیم به چی؟ میرسیم به بحث VPN ها. همین یه 4-5 تا پیغام بالاتر یوزر 45 بخونی. گفتم یکی از دوستان پرسید گفتم IP3 IKV2 رو به عنوان کلاینت جلوتر تو VPN ها بهتون میگم. اگه برسیم IP3 از نوع IKV2 کلاینت به روتر همون بحث VPN هایی که شما مد نظرت اونو بهتون میگم چجوری بسازید. توی اینترنت بگردی پیدا نمی کنی. خیلی سخت پیدا میکنی. اگه پیدا کنی اونم هیچ نتیجه بهت نمیده. بعد اینکه بهت میگم برات کار میکنه ولی اینکه باز و بسته‌شو نمیدونم. اون دیگه بستگی به خودتون داره. روششو بهتون میگم. خب ما بحث تانل ها رو با هم دیگه کار کردیم. میرسیم به چی؟ میرسیم به بحث VPN ها. بذار یه مراجعه کنیم به این سناریویی که اینجا کشیدیم. IP GRE IP. خب اینو گفتیم. میرسیم به VPN ها. VPN ها چی بودن؟ VPN ها پروتکل هایی بودن که بیشتر برای عموم استفاده میشد. چرا؟ چون دیگه کاربر اند پوینت یا اند یوزر بحث اینترپرایسی نداره. آقا مثلا تانل بزنه بعد حتما آی پی پابلیک ثابت داشته باشه. تانلی که میزنه بعد بره دستی ست کنه آی پیش یه روت رفت و برگشت بزنه. این داستان ها رو خب یه دونه اند یوزر عملا نمیتونه انجام بده. همین کارهایی که الان انجام دادیم رو.
چیکار باید کنیم؟ باید بیام از پروتکل‌های VPN استفاده کنیم. پروتکل‌های VPN چه کاری برای ما انجام میدن؟ میاد یه سری تنظیمات پیش‌فرضی که من راه اندازی میکنم رو به عنوان یک پروفایل در نظر میگیره و هر زمان کاربر بخواد به روتر من متصل بشه، یوزر پس بزنه، احراز هویت انجام بده، به من چیز میشه، از اون پروفایل مشخصات و تنظیمات خونده میشه، به اون کاربر اختصاص داده میشه و فقط کاربر اند پوینت چی رو باید بزنه؟ باید آدرس سرور، یوزرنیم، پسورد. اینو اگه بزنه میتونه با روتر من ارتباط برقرار کنه، آدرس آی پی دریافت کنه و بقیه داستانها رو انجام بده. پس اینم از این. من الان میخوام VPN ها رو بگم. VPN ها چی بودن؟ همین پروتکل هایی که هم میکروتیک پشتیبانی میکنه و هم دستگاه های اند پوینت پشتیبانی میکنن. میکروتیک هم میتونه VPN سرور باشد، هم میتونه VPN کلاینت باشه. خب بریم انجام بدیم. اولین VPNی که میخوام بزنم PPTP. توی VPN ها مهم نیست دستگاه اند پوینت من آی پی پابلیک داشته، یه جا داشته باشه کافیه. اون یه جا هم باید سرور باشه. حالا میخوام توی این سناریو سرورمو بکنم به فرض مثال پاریس، کلاینتمو کنم چی؟ همین روتر تهران. سایت تو سایت به واسطه VPN میخوام بزنیم. خب چیکار کنیم؟ میایم توی برای راه اندازی اول اینترفیس ها رو ببینیم. خب برای راه اندازی VPN سرور چند تا گام و چند تا مرحله وجود داره که من باید اونا رو پشت سر هم انجام بدم. یک، باید بیام تو گام اول IP پول یک ظرف آدرس IP برای کاربرهای خودم در نظر بگیرم. کدوم کاربرها؟ همونایی که قراره به من وصل شن، آدرس IP از من دریافت کنن. گفتیم VPN ها مثل تانل ها اونطور نیست که خود یارو دستی بره بزنه کلاینت. من سرور بهش یاد میدم، میگم خب یاد بده. چی یاد میدی؟ میگم اینجا من میسازم چی رو، برو یاد بده. میذارم پول VPN چه رنجی؟ مثلا 192 168 168 2 تا 192 168 168 100. هر کی درخواست داد یه دونه از این آی پی ها رو وردار بده بهش. اوکیه؟ اوکی. اینو ساختم. بعد میام چیکار میکنم؟ پس گام اول آی پی پول. گام دوم میام تو قسمت تریپل پی. این سه تا پیه همون پروتکل های وی پی ان من داخل اینه. کجا برم؟ میگم وقتی که اومدی اینجا یه گزینه به اسم پروفایل، به اسم پروفایل رو اد کن. یه پروفایل اد کن. اینا رو باش کاری نداریم. پروفایل اد کن، مشخصاتی که نیاز داری رو وارد کن، اون تنظیماتی که قرار کاربر ازت دریافت کنه. میگم خب اسمش رو میذارم پروفایل VPN. کاربرهات نکن ریموت آدرس، یعنی کاربرها، اون نقطه مقابل. میگه کاربرها که به تو متصل میشن از کجا میخوان آی پی بگیرن؟ میگم من یه پول ساختم به اسم پول VPN. اینو اینجا انتخاب میکنم. خب تو سرور هم باید یه آی پی پرایوت داشته باشی دیگه. اینجا خاطرتون هست گفتیم وقتی که تانل رو میزنیم یه آی پی پرایوت این باید داشته باشه، یه آی پی پرایوت هم باید این داشته باشه که اینا بتونن با هم دیگه ارتباط بشه برقرار کنن. VPN ها هم به همین شکله. وقتی ارتباطشون برقرار شد یه آی پی پرایوت این باید داشته باشه، یه آی پی پرایوت هم اون باید داشته باشه. خب کلاینت رو که گفتم بره از کجا بگیره. سرور که خود میکروتیکه چه آی پی داشته باشه؟ میگم خودتو بذار این آی پی. چرا؟ چون آی پی پول کلاینت ها این رنج بودن، من آمدم چی انتخاب کردم؟ تو همین رنج برای خود سرور انتخاب کردم. یه سوال، این سوال رو میپرسم، توضیحشو نمیدم، فقط میپرسم. آیا من میتونم به کلاینت ها تو این رنج، تو این عدد آی پی بدم؟ یعنی کلاینت بگیره 192 168 168 100
سرور رو بذارم 172 16 16 16 این ارتباط برقرار بشه، اینا میتونن بسته سند و ریسیو کنن یا نه؟ احسن، میشه. چرا میشه؟ چون متد آدرس دهی داخل متد آدرس دهی داخل وی پی ان ها به واسطه متد پوینت تو پوینت. سرفصل‌های کورس MTCRE یاد گرفتیم که پوینت تو پوینت ادرسینگ چجوری کار میکنه، ماهیتش چه شکلیه، چجوری رو میکروتیک را بندازم، چجوری رو ویندوز را بندازم، چجوری بحث گتوی مود و روت مود رو داشته باشم. این موضوعات رو ما اونجا یاد میگیریم. خب الان چیکار کنیم؟ الان من اینجا رو برای راحتی کار میذارم 192 168 161 هم برای اینکه از اوپن وی پی ان بتونم با ساب نتینگش استفاده کنم این آی پی رو میذارم. میگه دی ان اس میخوای یاد بدی؟ میگم بله. این دی ان اس من به کاربرها که اگه بهت متصل شدن این دی ان اس رو یاد بده. میگه میخوای ام اس اس تو چنج کنم؟ این همون داستانی که بعضیا باهاش برمیخورن، میگن باز میکنه باز نمیکنه، سایت باز میشه باز نمیشه، پینگ میاد، نمیدونم وب باز نمیکنه. اینو بذارید دیس، بذارید ام اس اس هر کاربر رو میکروتیک خودش چنج کنه بسته به اون انتیوش. میام تو پروتکل، توی پروتکل اینکریپشن رو یست میکنم که یه اینکریپشنی انجام، کمپرس هم میتونی یست کنی. حالا من پیشنهادم روی اینکریپشنه. میتونیم توی لیمیت بگیم کاربرهایی که از این پروفایل استفاده میکنند تک کاربره باشند یا چند کاربره باشند. این دوتا چند کاربره است. اینو بزنم میشه تک کاربره. 2 کاربره 3 کاربره نداره انتخاب کنی، یا یک یا بیشتر از یک. میگه یک کاربر که به تو متصل میشه میخوای بعد چند دقیقه یه بار قطعش کنم؟ میگم هر 10 دقیقه سیشنشو ببند، دوباره باید وصل شه. میگه اگه بیکار بود مثلا چند دقیقه یه بار ببینم، اگه 5 دقیقه بیکار بود ترافیکی روی وی پی انش رد و بدل نکرد میخوای قطعش کنم؟ آیدل تایم آت یعنی زمان بیکاری. طرف وی پی ان رو کانکت کرده ولی هیچ ترافیکی از وی پی ان عبور نمیده، 5 دقیقه عبور نداد قطعش کن، مجدد باید کانکت کنه. میخوای هر کاربری که به تو متصل میشه چقدر پهنای باند بهش بدم؟ 10 مگ آپلود 10 مگ دانلود. اینجا می نویسم وقتی کاربر به این وصل شه تو کیو اتوماتیک میفته 10 مگ آپلود 10 مگ دانلود برای اون کاربر. حالا این چیزو میذارم، پهنای بانده رو میذارم که ببینیم تو کیو اضافه میشه. این پایینم کیو رو بذارم، این روتر وصل بشه پهنای باند 10 مگ 10 مگ رو میگیره. پس پروفایل رو ساختم. اوکی. پس گام اول آی پی پول، گام دوم پروفایل، گام سوم سیکرت. سیکرت چیه؟ یوزرنیم پسورد. میگه یوزرنیم پسورد بده. نکن من هنوز وی پی ان سروری رو راه اندازی نکردم، من هنوزم پیش نیازا رو درست میکنم. خب چی بدم؟ میگه یوزر رو بده تهران، پسورد 123. خب تهران با پسورد 123 چه وی پی انی بتونه به من بزنه؟ اگه بذارم پی پی تی پی فقط به من پی پی تی پی میزنه. اگه بذارم اس اس تی پی فقط اس اس تی پی میتونه بزنه. میذارم انی، هر وی پی انی رو بتونه برقرار کنه. کالر آیدی میگه آدرس آی پی اون نفری که قراره بهت متصل بشه رو وارد کن برای بحث امنیت، که من چک کنم ببینم این یوزر تهران پسورد 123 واقعا آی پی پابلیکش اینه یا نه. اگه این نبود وصل نشه. شما برای یه شرکت، برای اینکه دسترسی از راه دور بدی به یه شرکت پشتیبان، مثلا نرم افزار اتوماسیون اداریتون، مثلا نرم افزار مالیتون،
طرف میخواد از شرکت به شما وی پی ان بزنه، میگه آقا آدرس پابلیک شرکتتو بهم بده. اینجا میذاری یوزر پس برای شرکت میسازی. دیگه اون کاربره نمیتونه با این یوزرنیم پسورد بره از تو خونشون به شما وی پی ان بزنه، حتما باید تو شرکت باشه. این برای بحث امنیت. میگه خب این یوزر تهران پسورد 1 2 3 میتونم نذارم، یعنی از هر آی پی که دوستاش به من با این یوزر پس وصل شه و همه پروتکل‌ها. میگه این یوزر پس پروفایلش میخوای چی باشه؟ میگم من یه پروفایل ساختم وصل شه به اون، هرچی اونجا تنظیمات گفتم از اون ارث بری کنه. اوکیه؟ میگم بله اوکی، ساختم یوزر تهران پسورد 1 2 3. میام توی اینترفیس گام بعدی، اولین گزینه PPTP سرور. PPTP سرور اولین VPN سروری که من راه اندازیش میکنم. چجوری؟ تیک، میکروتیک، یعنی تیک کوچولو. یه تیک کوچولو زدم، VPN سرور PPTP راه اندازی شد. MTU چقدر؟ 1450. الگوریتم احراز هویت چی باشه؟ MS چپ 2 و MS چپ 1. پپ و چپ رو انتخاب نمی کنم. پپ و چپ اگه باشه کلاینت من رو پپ یوزر پس بفرسته، کلیر تکست میرسه دست من و اون بنده خدایی که وسط راه هست میتونه یوزر پس منو شنود کنه. من چیکار میکنم؟ فقط میگم MS چپ 1 و 2 اوکی میکنم. من VPN سرور PPTP رو راه اندازی کردم. حالا میخوام از تهران VPN بزنم به این پاریسه. چیکار میکنم؟ میام تو قسمت ستا پی، میام تو اینترفیس اد میکنم. چی میذارم؟ حالتشو میذارم PPTP کلاینت. تو تب جنرال که میگه یه اسم بده، مثلا میگم PPTP آوت پاریس. میام تو تب دایل آوت، میگه آدرس آی پی پابلیک پاریس رو بهم بده. میگم 90 80 72. یوزرت چی بود؟ میگم یوزر تهران، پسورد 1 2 3. میگه به واسطه چه الگوریتمایی میخوای احراز هویت رو انجام بدم؟ میگم تو مهم نیستی، هر چی که میخوای بفرست. سمت سرور فقط اینا بهش اجازه دسترسی میده. یعنی با پپ بفرستین جواب بهت بر نمیگرده، با چپ بفرستی جواب نمیده. MS چپ 1 و 2 برات کار میکنه. پس این برام مهم نیست، با همه بذارید بفرسته، هر کدوم که جواب گرفتی. میگه میخوای بعد از اینکه اتصال برقرار شد به صورت اتوماتیک یه دیفالت رو تو جدول مسیریابی اضافه کنم؟ میگم نه، اگه خواستم خودم میرم اضافه میکنم. این تیک برای این کاره. دایلان دیمند میگه اگه تو بیکار بودی، به خود روتر داره میگه، یعنی یه VPN سرور VPN زدی به یه جایی، بیکاری ازت ترافیک عبور نمیکنه، تو این VPN رو قطع کن، کانکت نباش. حالا به محض اینکه میخوای استفاده کنی بیا کانکت کن، استفاده کن. این تیکو بذارم. میگم نه ولش کن. انتخاب میکنم اوکی. درخواست شکل میگیره، ارسال میشه سمت سرور چک میکنه یوزر پس درسته، بعد اتصال رو برقرار میکنه. سمت سرور تو قسمت اکتیو کانکشن میتونم ببینم کدوم کاربر به من متصل شده است. تهران از طریق PPTP، کالر آیدیش یا همون آی پی پابلیکش اینه، بحث این کدینگش اینه، اینم آدرس آی پی که من سرور به تهران یاد دادم. اوکی، چقدرم وصله؟ 40 ثانیه. تو تهران چی؟ تو تهران تو قسمت آی پی آدرس میتونم ببینم از اون VPN سرور چه آدرسی یاد گرفتم. ببینید؟ یا اینجا اگه دبل کلیک کنم تو تب استاتوس میتونم این مشخصات رو ببینم. اون اروره میگه PPTP دیگه VPN چیزی نیست، تو نسخه 7 اضافه کرده. تو نسخه 7 داره میگه این VPNی که داری استفاده میکنی سیف نیست، آن سیفه، امن نیست. کلا PPTP میگه متد الگوریتم رمز اینکریپشنش خیلی ضعیفه،
داره بهت اخطار میده. همین پروفایل نباید تو سرور تغییر بدیم. پروفایل ساختیم دیگه، پروفایل ساختیم سمت سرور، چیشو تغییر بدیم؟ سمت سرور، این سمت سروره، پروفایل رو ساختیم دیگه، تغییرش بدیم. نمیفهمم تغییر نوشتی؟ نه الان بهتون میگم. ناکنی من تو PPTP سرور اگه بیام اینجا پروفایل رو تغییر بدم چی دارم میگم هر کی که داره VPN PPTP به من میزنه بره از این پروفایل ارث‌بری کنه. من نمیخوام. من ارث‌بری رو سپردم دست یوزرها. شاید یه یوزر بخوام از یه پروفایل دیگه، مثلا بخوام یه یوزر داشته باشم تهران 2 بیا نکن، یه پروفایل دیگه میسازم، کپی میکنم، میگم اصلا آدرسش این باشه 172 16 16 16 درسته، DNSش 4224، پهنای باندش مثلا 20 مگ باشه. یه پروفایل دیگه دارم میسازم. اینجا دقت کنی، پروفایل دیگه ساختم. اوکیه؟ اسمش هم بذارم پروفایل 2 VPN. میام یه یوزر دیگه میسازم تهران 2 یا میذارم تست از پروفایل 2 ارث‌بری کن. اوکی میکنم. حالا میام چیکار میکنم؟ یه PPTP کلاینت دیگه میزنم. به کجا؟ به همون سرور یوزر تست پسورد تست. درست؟ اینجا رو نگاه کنید. آی پی چیه؟ پهنای باندش چی شد؟ 20 تا. ولی من اگه بیام بگم جفتش هم PPTP ها، جفتش هم PPTPه، ولی اگه بیام تو این PPTP سرور بگم همه باشم پروفایله، من دیگه نمیتونم یوزرامو دسته بندی کنم. هر کی که PPTP میزنه به من وصل میشه به اون پروفایله، یعنی همه ثابتن. ولی من دوست ندارم این اتفاق بیفته. من دوست دارم بیام رو هر کاربرم یه دونه پروفایل دسته‌بندی کنم، مثلا گروه 1، گروه 2، گروه 3، گروه‌های مختلف، کاربرهای مختلف رو بدم پروفایل‌های مختلف. اگه بیاید اینجا کل پروتکل و پروفایل بدید، همه اون تنظیمات شامل حالشون میشه دیگه، دسته‌بندی ندارید. VPN PPTP میشه یه دسته، L2TP شاید بتونی یه دسته دیگه بذاری، ولی این کار رو من نمیکنم. سلیقه شما میخواید بکنید انجام بدید. خواهش میکنم. خب اینو من برمیدارم، کاری ندارم، اینو پاک میکنم. من اینجا وضع شدم، اینجا پهنای باند آپلود دانلود رو داره بهم نسبت به اون پروفایل میگیره و این داستان. خب PPTP رو کانکت شد. بعد میام توی IP روت میگم برای رسیدن به رنج 200 ما تو گتوی میتونستیم نامم بدیم دیگه، میتونستیم آدرس IP هم بدیم. الان تو IP آدرس برم سمت کلاینت، میگه IP تو اینه، IP سرورت هم اینه. IP سرور رو کپی کن بیا به جای این وارد کن، بگی اگه به سمت 200 میخوای بری از این بده به اون آدرس گتویه. الان IP روت این الان شد اینجا، الان کلاینت تهران من 254 رو پینگ داره. ببینید چرا؟ چون VPN زدم، ارتباطش از طریق VPN رفته. زیرساخت چی میبینه؟ میبینه پروتکل 47، پروتکل 47 همون GRE است. ببینید اینجا داره میبینه. خب الان چیکار کنیم؟ الان PPTP رو زدیم، 47 رو ببندم PPTP قطع میشه. میگم بله قطع میشه. این از PPTP کاری باش نده. میام اینجا اینو غیر فعال. VPN دیگه ای که میخوام بسازم L2TP.
L2TP هم به همین شکل میام تیکشو میزنم، میگم به واسطه MS چپ 1 و 2 احراز هویت شو، بعد اوکی میکنم، میام سمت چی؟ سمت تهران، میگم L2TP کلاینت میخوام بسازم به آدرس IP 908072 یوزر تهران پسورد 123 کانکت. L2TP کانکت شد، روتش برقرار شد، زیر ساخت چی میبینه؟ میبینه UDP 1701 UDP 1701 کی داره یه جا VPN این چیز میکنه پینگ میگیره، داره پینگ میگیره بدبخت، چی پینگ میگیره؟ خب چی میبینه؟ UDP 1701 L2TP پس رو چه پروتکلی کار میکنه؟ رو پروتکل UDP. رو چه پورتی؟ پورت 1701. یعنی بره اونجا توی IP فایروال بنویسه UDP 1701 دراپ باشه، چه اتفاقی میفته؟ L2TP از کار میفته. L2TP از کار میفته. اوکیه؟ پس این هم L2TP. L2TP یه قابلیت داره که میتونه مثل تانل ها با IPsec امن بشه. یعنی وقتی L2TP رو باز میکنم میتونم بیام اینجا بگم از IPsec استفاده کند حتما، اینم کدشه. درست؟ میگم بله، اوکی میکنم. حالا این اگه بخواد کانکت بشه کانکت نمیشه الان. چرا؟ چون اینجا گفتم حتما باید استفاده کنم. اگه بذارم yes هم میتونه استفاده کنه هم میتونه استفاده نکنه، بستگی به اون کلاینته داره. اگه بذارمش yes الان استفاده نکرد چی شد؟ UDP 1701. اگه خواست استفاده کنه میاد اینجا use IPsec رو میزنه 123 رو میزنه، ثبت میکنه، کانکشن برقرار شد. الان چی میبینه؟ ارتباط چیه؟ IPsec دیگه UDP 1701 نیست. پس اینم از این حالت L2TP که میتونه به واسطه IPsec امن بشه. VPN بعدی چیه؟ همین L2TPه ولی ورژن 3. خوب دقت کنید اینو دیگه، خیلی جاها این الان میتونه استفاده کنه. یعنی چی L2TP ورژن 3؟ اینی که ما داشتیم کار میکنیم ورژن 2 بود، اینجا میکروتیک اضافه کرد L2TP ورژن 3. انتخاب میکنم یه آیدی بهش میدم، مثلا یه عدد میدم 1 2 3 4 یه عدد دادم، اوکی میکنم، یه سرکت آیدی میدم، اوکی. L2TP میام تو L2TP ورژن 3 یه کد 1 2 3 4 میدم. بعد میام تو این L2TP کلاینتی که ساختم، اصلا یوز IP فایروال هم ور میدارم. بذار اینجا فایروال هم ور دارم، چیز IPsec رو ور دارم که نگیم این اونه، فرقی نمیکنه. بیا اصلا گذاشتمش نو، گذاشتم نو L2TP ورژن 3 یه دونه آیدی براش تعریف کردم 1 2 3 4. اومدم کجا؟ اومدم تو همین L2TP کلاینتی که از قبل ساخته بودم، یعنی جدید میسازم، میام تو قسمت ادوانس حالتش رو میزنم L2TP ورژن 3 کدو میزنم 1 2 3 4 اوکی میکنم. الان کانکت میکنم، ارتباط شکل گرفت، پینگ اومد. پروتکل چیه؟ UDP 1701 که میگم نه، پروتکل 115. پروتکل عوض شد. اینم تست کنید، اینم تو خیلی جا الان داره کار میکنه. L2TP که به واسطه ورژن 3 داره برقرار میشه، پروتکلش رو دیدی، ارتباط هم شکل. خب پس L2TP ورژن 2 L2TP ورژن 3. یه دونه L2TP اترنت هم داره، حالا جلوتر بهتون میگه. کلا غیر فعال کنیم فعلا کاری نه. پروتکل بعدی SSTP. پروتکل بعدی SSTP.
پروتکل SSTP چه خاصیتایی داره؟ یک، پروتکل SSTP رو اگه شما میخواید به عنوان سرور راه اندازی کنید و کلاینتتون ویندوز و یا گوشی های مثلا دستگاه اند پوینت باشه، حتما نیاز به سرتیفیکیت دارید. حالا سرتیفیکیت رو چجوری میتونم بسازم؟ سرتیفیکیت رو من میتونم توی میکروتیک به واسطه خود تنظیمات میکروتیک از منوی سیستم سرتیفیکیت ایجادش کنم، به عنوان سلف ساین بسازم برای آی پی خودم. خب اینو اگه بسازم چی میشه؟ چون خودم ساختم، خودم باید به همه کاربرها ارائه بدم، بگم آقا همه کاربرهایی که میخوان به من متصل بشن سرتیفیکیتتون اینه. درسته؟ خب سخت آسونه دیگه، بستگی به خودتون داره. اصلا میشه یا نمیشه شدنیه، ولی شاید تعداد کاربر زیاد بشه عملا سخت بشه. میکروتیک توی نسخه 7 اومده چیکار کرده؟ با شرکت لیتس اینکریپت قرارداد بسته. مثلا لیتس اینکریپت چیه؟ لیتس اینکریپت یه سازمان، یه شرکتیه، میاد سرتیفیکیت میده، سرتیفیکیت های ریل واقعی، سرتیفیکیت پابلیک میده. کدوم شرکت ها دارن استفاده میکنن؟ لیتس اینکریپت، این شرکت ها دارن استفاده میکنن. اوکیه. میکروتیک تو نسخه 7 قابلیت این رو داره که با لیتس اینکریپت کانکت بشود، با لیتس اینکریپت کانکت بشود و 90 روز این سرتیفیکیت پابلیک رایگان دریافت کنه. بعد 90 روز دوباره کد رو میزنی، 90 روز دیگه بهت میده. پس سرتیفیکیتی که دریافت میکنی سرتیفیکیت عمومی باشه، پابلیک. دیگه نخوای سرتیفیکیت رو به همه بفرستی. فقط چجوری میفرسته، چجوری میسازه. یک، این که روی آی پی نمیسازه سرتیفیکیت تو روی نام دامنه میسازه. پس نیاز داری آدرس آی پی تو با نام یک دامنه سینک کنی، اساین کنی. کی این کارو برات میکنه؟ کلادفلیر. خیلی راحت این کارو براتون انجام میده. یه یوزر تو کلادفلیر میسازی رایگان، یه دامنه میری از یه دونه از این سرویس های دامنه‌ای میخری، یه اسم برای خودت، مثلا majid.com. بعد میری تو تنظیمات majid.com اون حالا DNS های کلادفلیر رو میزنی. بعد میری تو کلادفلیرت یه آدرس پابلیک روترتو که توی روترت سته، مثلا اینو 908072 رو میدی به کلادفلیر، اون نامی که دلخواهت رو میدی به کلادفلیر این دوتا رو میچسبونه به هم. عین همون DNS لبی که بود. DNS لب برای خود DNS لبه، خودش میاد برای خودش این کارا رو میکنه. شما باید دامنه برای خودت داشته باشی. وقتی این کار رو انجام دادی، بعد از این داستان ها که اسمت چسبید به آی پیت، میاد تو ترمینال، میاد توی ترمینال می نویسی certificate enable SSL certificate با این دستور. می نویسی certificate enable SSL certificate DNS name majid.com. ثبت میکنی ارتباط برقرار کنه با سایت که let's encrypt تا بخواد برای majid.com یه دونه سرتیفیکیت جنریت کنه. من دارم، اگه اشتباه نکنم بهتون الان نشون میدم. همین تو ترمینال می‌نویسه، همینجا که دارم میزنم مینویسیم دیگه، جای دیگه نمی‌نویسیم، همینجا مینویسیم، همینجا مینویسیم. یه دقیقه واسه ببینم دارم. خب اینجا نگاه کنید، سیستم سرتیفیکیت من از لیتس اینکریپت گرفتم. میبینید
یه اسم درست کردم، اسم دلخواه، زدم tunnel.ictadmins.com. اینو چسبوندم به چی؟ به این آی پی پابلیک من. یعنی هر جا شما اینو الان پینگ، اینا رو با چی انجام دادم؟ با لیتس انکریپت نه، با کلادفلر، همون مثالی که بهتون زدم. بچهای ادمین برای من انجام دادن. ناکن الان میگم پینگ، اینو پینگ میگیرم، چی میاد؟ همین آی پی من میاد. این چسبوندن این اسم به این آی پی به واسطه کلادفلر انجام شده. وقتی که چسبید انجام شد، تموم شد، میام چیکار میکنم؟ اینو بیا انجام مثلا پاک میکنم. من اینو پاک کردم. الان سرتیفیکیتی که داشتم رو پاک کردم. میام یک تو آی پی سرویسز حتما باید پورت www 80 باشه. 80 برای اون موقع که میخوام این کار رو انجام بدم. اینو میذارم 80. بعد میام توی ترمینال الان سرتیفیکیت ندارم دیگه، سرتیفیکیتم پاک شده. نکن سیستم سرتیفیکیت، اینجا سرتیفیکیت، اینا رو خودم ساختم، اینا سلف ساینه، اینا خودم ساختم. میخوام الان از لیتس انکریپت بگیرم. چیکار میکنم؟ میام مینویسم certificate enable SSL certificate DNS name چی بود؟ tunnel.ictadmins.com. دارم میگم برو به لیتس انکریپت بگو برای این یه سرتیفیکیت میخوام بهم بده. برای این اینتر میکنم. چی شد؟ آقا داره به لیتس انکریپت وصل میشه. میبینید داره کار میکنه به این وصل بشه که SSL رو بگیر و سرتیفیکیت رو بسازه بهم بده. ساخت. سرتیفیکیت ولید و 89-90 روزه به من داد. کجاها میتونم استفاده کنم؟ میتونم بیام اینجا بگم هر کی به من میخواد وصل بشه از طریق این سرتیفیکیتی که من اینجا ساختم. کو اینا سرتیفیکیت ولید من. یعنی میتونم وب HTTPS روترم رو راه بندازم چون سرتیفیکیتم ولید شد دیگه. الان سرتیفیکیتم ولیده، میتونم فعالش کنم، اتصال برقرار کنم. اینم از این. پس شما SSTP نیاز به سرتیفیکیت داره. سرتیفیکیت رو یا میتونید برید بخرید یا میتونید از گفتیم 2 دیگه، خودتون گفتید 2، من که همون میخواستم. میریم برمیگردیم. یا میتونید سرتیفیکیت رو از خود میکروتیک سلف ساین بسازید، یا میتونید برید بخرید، یا میتونید یه نام وصل کنید بچسبونید به آی پی تون، از لیتس انکریپت بگیرید رایگان. هر کاری که کردید. نکته اینجاست SSTP که شما دارید راه اندازی میکنید، SSTP سرور، اگه قرار کلاینتت ویندوزی، اندرویدی، آیفون، هرچی iOS به سرورت متصل بشه، نیاز به چی داره؟ نیاز به این سرتیفیکیت داره. ولی مزیت میکروتیک اینه، اگه میکروتیک میخواد به میکروتیک SSTP بزنه دیگه نیاز به سرتیفیکیت نداره. میام اینیبل میکنم، چپ و پپ رو ور میدارم، اوکی میکنم توی SSTP سرور. بعد میام سمت کلاینتم، SSTP کلاینت 908072 یوزر تهران، پسورد 123 اینتر میکنم، کانکت شد، آی پی رود فعاله. میام توی کلاینتم میبینم پینگم برقراره. زیر ساخت چی میبینه؟ میبینه TCP 443 یعنی HTTPS. آیا میبندن؟ نگاه کنید TCP 443 فقط SSTP نیست. ببینید SSTP رو میتونن ماهیت پروتکلش رو بفهمن، از مثلا HTTPS جداش کنن. یعنی قابل درکه که آقا درخواستی که به این وبسایت داره میشه از چه ماهیتیه. درخواستی کانکشن 10 ساعت وصله انقدر داری ترافیک میکشی، میفهمن SSTP VPN SSTPه.
درسته پورت و پروتکل یه چیزه، ولی اینکه قابل شناسایی ترافیک VPN SSTP، برای همون سرعتش رو کم کردن. قطع نیست، از بیرون به داخل وصله، ولی سرعت رو کم کردن. یعنی شما سرورتو بذار تهران، کلاینتتو بذار سمت اونور، از اونور به تهران بزن با SSTP. SSTP یه مزیتی که داره، من میتونم پورتشو عوض کنم. SSTP TCP کار میکنه، UDP نیست. میتونم پورت رو عوض کنم، مثلا بزنم TCP 80. البته یه نکته، هر پورتی که دارید برای سرویس ها استفاده میکنید، برای VPN ها، برای هر چیز دیگه ای، بیاید چک کنید ببینید تو IP سرویسزتون اون پورت از قبل استفاده نشده باشه. IP سرویسز الان میخواستم بذارم 80 اینجا از قبل رزرو شده، اینو باید بیاد تغییر بدم بذارم 801. میخوام بذارم SSTP، اینو باید بیام تغییر بدم یا غیر فعالش کنم. پس نمیتونه روتر تو هم 22 رو برای SSH داشته باشه، هم مثلا 22 رو برای این داشته باشه. این شدنی نیست، یک کدومش باید تغییر کنه. حالا تو میخوای SSTP تو بذاری مثلا 80، پس باید بیا اینجا وب تو تغییر بدی. اوکیه؟ اوکی. پس من اینجا میذارم 80، اوکی میکنم. اینجا میگم با 80 وصل شو. اوکی. ارتباط شکل بگیره، زیر ساخت چی میبینه؟ میبینه HTTP. میتونم بذارم 22 چی بود؟ SSH بود. 22 اینجا چی بذارم؟ بذارم 22. الان که کانکت بشه ارتباط چیه؟ زده SSH. چرا؟ چون داره رو TCP 22 ارسال دریافت میکنه. پس من میتونم توی SSTP پورت رو تغییر بدم، ولی اینکه ماهیت SSTP رو میفهمن که بهتون گفتم، با شنود قابل فهمه که آقا این SSTP نیست که SSH نیست که مثلا SSH میخواد کامند بزنه دیگه، طرف مثلا SSHش هم بازه، میزنه کامندش هم میزنه، ولی این همه لود ترافیک بخواد رد کنه روی SSH، میفهمه که SSH واقعی نیست، تو از پورت SSH برای تانلینگت استفاده کرد. اینا بس قابل فهمه براشون. یه آنتراک بریم برگردیم، بحث ساخت سرتیفیکیت رو بهتون بگم، بحث اوپن VPN، بحث وایرگارد، اینا رو بهتون بگم، بحث L2TP اترنت رو بهتون بگم، بحث کانتینر نصبش رو اگه بازی در نیاره اینترنت بهتون بگم، و بحث IPsec IKV2 ویندوز به اون چیزه، یه کلاینت به روتر. اینا رو اگه وقت کنیم بهتون بگم. اینا اگه BCP رو دیگه بعد همه اینا اگه وقت کنیم میگم. ماهیت دراپ میکنند که کند شده یا پورت را نفهمیدم. کندش کردن دیگه، ترافیکش شناسایی کردن، دسترسیتون روی این پورت و به اون سرور آی پی رو محدود کردن، براتون کیو نوشتن، پهنایبانتون محدود کردن. یه 45 دقیقه یه ساعتی بریم برگردیم دیگه. پروکسی یوزر 3 اگه جوابتو دادم، اگه متوجه شدی اوکی، اگه نه مجدد سوالتو بپرس. اوکی. پروکسی برای SSTP، پروکسی برای اینکه شما یه فایروال وسط راه داری، ناکن میگه این پروکسی چیه اینجا توی کلاینت که وقتی میخوام وصل شم این پروکسی چیه اینجا. نگاه کن، فرض کن الان این روتر تو پشت یه فایرواله، پس اینجا فایروال وسط راهه، اون آدرس آی پی فایروال است، مثلا 192.168.50.10. این برامونه.
که بگم به واسطه پروکسی من میخوام به اون سرور به این متصل بشم. یه چیز وسط راه هم هست. کانتینر رو VPN میزنیم دیگه. VPN میزنم رو VPN تستش میگه. الان 2 مثلا 3 بیان. چند تا SSTP کلاینت رو روی روتر بزنیم سرعت بیشتر نمیشه. ببین آکن سورس دستینیشن مشخص کردن. میتونی یه روترت به چند تا سرور وصل بشه. نه اون دیگه هر چند تاش محدود میشن. دیگه همش با هم محدود نمیشه. SSTP و MTU و MRU ربطی به باز کردنه نداره ها دوستان. این پورت و پروتکل رو بستن. شما MTU و MRU تغییر بدین فرقی نمیکنه. با میکروتیک میشه پروکسی برای تلگرام ساخت. آره میای توی IP ساکس اینیبل میکنی، میذاری 5، این هم میذاری پسورد، یوزر میسازی، اد میکنی، مثلا میذاری یوزر 1 پسورد 1. IP روترت میشه IP ساک سرورت، این هم میشه پورتت، یوزرت هم 1 پسوردت هم 1. فقط ساکس به بیرون بسته است. به یه روتر ایران ساکس بزن، روتر ایران تانل بزنه به بیرون که ترافیک VPN رو بفرسته به بیرون. نگاه کنین الان از داخل کشور SSTP زدن به خارج از کشور بسته است، ولی از خارج کشور میتونی به داخل SSTP بزنی. فرقش اینه که با اون اینور بسته است اونور بازه. IP ساکس از کجا میاد؟ IP ساکس میشه IP روترت دیگه. نه یوزر 14 با MTU عوض کردن ارتباطت اصلا قطع میشه، چه برسه سرعتت بهتر بشه. ربطی به سرعت نداره. تو MTU رو دلخواهی نمیتونی بذاری. MTU رو باید ببین روتر بالا دستیت قبول میکنه یا نه. اگه قبول نکنه فرگمنتیشن انجام میدی، بعد کندتر میشی. آقا منگل میکنید دیگه دوره ها رو نها کنید. ما الان یه ذره حرفه‌ای تریم دیگه از دوستان دیگه ای که تو دورهای دیگه هستن. IP ساکس پورت چنده؟ پورت 1080. مگه ندادیم پورت 1080؟ بیا توی IP فایروال منگل بگو هر کی که داره از پورت 1080 استفاده میکنه TCP 1080 میشه ترافیک ساکست. میاد اینجا منگل میکنه. منگل هم نکردی تلگرام 4 تا رنج بیشتر IP نداره. مثل واتساپ و اینستاگرام له نیست انقدر. کلا تلگرام 6 تا رنج فکر کنم 6 تا رنج. بیا اون دونه دونه 6 تا رنج تو اینجا دونه دونه اضافه کن. رنج 1 رنج 2 رنج 3 رنج همه رو بفرست به تانلت. نه منگل میخواد نه ایکس میخواد نه ایگرگ میخواد. کلا تلگرام برات باز میشه. 6 تا رنج بیشتر نداره تلگرام. اون 6 تا رنج رو توی روتت بنویس تمام. منگل خودت درگیر منگل نکن. روتر تهرانت اگه تلگرامش باز باشه با اون 4-5 تا روت، بیا اینم روتاتونه، اینا داشته باشید. اینم میگم بعد بریم بیان یه روتر باز کنم. IP روت، بیا این روتای تلگرامه. تلگرام بیشتر از این دیگه رنج IP نداره. همینا رو منم فرستادم سمت تانل، شما هم بفرستید سمت تانل. دیگه منگل پنگل خبری نیست. منگل میخوای چیکار کنی؟ این 5 تا روت رو بنویسید تمام دیگه. میگه آقا هر کی با این IP ها کار داشت بره به سمت چی؟ بره به سمت این تانله.
الان تلگرام تو روترت بازه. حالا هر کی به روترت ساکس بزنه تلگرامش باز میشه، چون تو خود روترت گفتی بره به سمت چی؟ به سمت آی پی اپلیکیشن ها رو نمیدونم. آی پی شون کجا پیدا کنید. توی اینترنت بگردید، توی این سایت مایتا پیدا میکنید دیگه. این رنج آی پی تلگرام براتون فرستادم داشته باشید. دوستان بریم سه بیایم.